سلام عرض کردم. امشب میخوام کش مذاکرات هسته‌ای نظامو بشکافم. کش که میگم کش ها، یه سرش دست شیخ فریه، یه سرش دست عظما. حالا نکش کی به کش. داستان این کش بازی تا لس آنجلس تایمز هم رفته. مذاکره برای تمدید مذاکرات هسته‌ای. روزنامه لس آنجلس تایمز امروز به نقل از مقامات غربی نوشت با توجه به اینکه تا به حال گفتگوهای هسته‌ای ایران و 5+1 به نتیجه نرسیده، فقط یک ماه از مهلت تعیین شده مونده، عنوان کرده گفتگوهایی برای تمدید دوباره مذاکرات هسته‌ای شروع شده. این روزنامه امریکایی نوشته هنوز اختلافات زیادی بین ایران و 5+1 وجود داره و احتمال رسیدن به توافق تا 24 نوامبر یا همون 3 آذر خیلی کمه. بفرما. این پشم شیشه آخوندا بعد از این همه فک زدن و غیر و غمبیل، البته از قول این و اون، تازه میگه توافق خبری نیست و حالا قراره کش بیاد. از اون طرف شیخ فری که خوب میدونه این کش و قوسا هیچ به نفع نظام نیست، از هر فرصتی استفاده میکنه که یه جوری سر و ته قضیه رو هم بیاره و زهر رو به انتهای جهاز هاضمه عظما برسونه. آقای روحانی در دیدار سفیر نروژ نیز با تاکید بر اینکه تهران در زمینه موضوع هسته‌ای گام‌های بسیار مثبتی در مذاکره با 5+1 برداشته است، تصریح کرد اگر طرف‌های مذاکره کننده نیز از اراده سیاسی لازم در این زمینه برخوردار باشند، در ظرف 1 ماه آینده دستیابی به توافق جامع امکان پذیر است. آره ارباه عمه جانه، خیلی امکان پذیره. تو این مخمسه‌ای که گیر کردی اگه اینو نگی چی میخوای بگی؟ ورق پارهاتم که دیگه نگو، خودشونو واسه مذاکره دارن هلاک میکنن. 11 سال گذشت و حالا کمتر از 1 ماه به پایان فرصت طلایی حل مناقشه هسته‌ای باقی مانده است. توصیه‌های افراطیون داخلی به تیم مذاکره کننده کشورمان بیش از هر چیز دیگری تأمل برانگیز است. گویی که این دسته از افراد فراموش کردند که تیم مذاکره کننده هسته‌ای با نظارت و مشورت مستقیم مسئولین عالی نظام پای میز مذاکره می‌نشینند. مسئول عالی نظامتون که همون علی باپور باشه، اولش به زهرخوری رضایت داد، اما بعد از یه قلوب که دید هوا پس شد و پای ائتلاف ضد داعش و این حرفا اومد وسط، رفت تو فاز این پا و اون پا و دوباره فیلش یاد بمب اتم کرد. واسه همینم بازی در آورد و ریش شیخ فری و دست کوسه رو گذاشت تو پوست گردو. آمریکا مایل است ایران 4000 سانتریفیوژ خود را حفظ کند که معنای آن از دور خارج کردن 5400 سانتریفیوژ فعال ایران است. به نظر می رسد اکنون با تداوم همان شیب نچندان ملایم به دنبال هرچه مینیاتوری و کاریکاتوری کردن برنامه هسته‌ای ایران هستند، به نحوی که با برجای ماندن دکوری از این تأسیسات چنین القا شود که از خط قرمزها عبور نشده است. بفرما. اینم از توافق همه جانبه، اونم به صورت مینیاتوری و کاریکاتوری. خب ظریفم این سیخ و سنبه ها رو میشنوه، بعد دست باچه میشه میره واسه نمایش هسته‌ای و دیپلماسی ماسمالی. وزیر امور خارجه به همراه اعضای تیم هسته‌ای کشورمان امروز در بازدید از تأسیسات هسته‌ای در نتنز و فردو از تلاش‌های ارزشمند دانشمندان هسته‌ای و همه دستاندرکاران و نیروی انسانی شاغل در این حوزه تشکر و قدردانی کردند. آقای ظریف همچنین ضمن ادای احترام به شهدای گرانقدر هسته‌ای بر استمرار فعالیت‌های صلح‌آمیز کشورمان در بهره برداری از دانش اتمی تاکید کرد. گیر سپیچ یعنی همین، درد بی درمون ولی فقیه یعنی همین، مخمسه که میگن یعنی همین، نه راه پس مونده و نه راه پیش. این ولی فقیه با مذاکره و بی مذاکره، با امضا و بی امضا کارش تمومه. واسه همینه که پاک قاط زده و به هر جنایتی متوسل میشه. اما بدبخت خبر نداره که با این دست و پا زدنا فقط و فقط
مرگ نظامش جلو میندازه. همینو بس.